بسم الله الرحمن الرحیم. صادقی هستم، مدرس و مؤلف شیمی کنکور. با کاتالیزور شماره 6 در خدمت شما هستیم. تست اول سراسری تجربی 99 از مبحث بسیار مهم جرم اتمی میانگین، که یک در واقع تستی که 4 ایزوتوپه هست. ما توی کنکور معمولا 2 ایزوتوپه داشتیم، 3 ایزوتوپه داشتیم، اما 4 ایزوتوپه نداشتیم. اما باز هم فرقی نمیکنه، فرمول حل مسائل جرم اتمی میانگین رو توی کاتالیزورهای قبلی برای شما توضیح دادم. بریم سراغ حل سوال. میگه عنصر آ دارای 4 ایزوتوپ با عدد جرمی 49، 51، 53 و 54. اگر مجموع فراوانی دو ایزوتوپ اول 65 باشه، یعنی در واقع F1 علاوه F2 65 باشه و F3 15 باشه، بچه ها قاعدتا F4 میشه 20 دیگه، چون مجموع اینا باید بشه 100. درصد فراوانی دو ایزوتوپ اول به ترتیب از راست به چپ کدامند؟ بسیار خوب، بریم سراغ حل سوال. خیلی راحت جرم اتمی میانگینم توی پرانتز به ما داده. میذاریم توی فرمول 50 ممیز 95 مساوی با M1 رو داریم 49، به علاوه اختلاف M2 با M1 دو تا، F2 صدم، علاوه اختلاف M3 با M1 4 تا، 15 صدم داریم، و علاوه اختلاف M4 با M1 5 تا، 20 صدم داریم. خب 4 تا 15 صدم که میشه 16 هم، این هم که میشه 1. 49 50 50 ممیز 6 بره اون سمت، 50 ممیز 95 منهای 50 ممیز 6 میشه 35 صدم مساوی با 2 تا F2 صدم، و از اینجا F2 به دست میاد 17.5 که تنها توی گزینه 2 داریم مشاهدهش میکنیم. بنابراین تیک 2 به راحتی میخوره. بچه ها یه تست خیلی روتین کنکور، 4 ایزوتوپه بوده اما به راحتی حل شد. با کاتالیزور شیمی سرعت خودتون رو در پاسخگویی به سوالات افزایش بدید. موفق و سلامت باشید.